بریم سر وقت متنمون و کلمات رو در یک متن با هم دیگه ببینیم. هیچ چیزی بهتر از این نیست که شما کلمات رو اول در جمله یاد بگیرید و بعد در متن مرور کنید. The health of your car، سلامتی ماشین شما. The newest approach اینجا خیلی قشنگ معنی دیدگاه رو میده، همونطور که قبلا براتون گفتم. The newest approach to automobile repair is the clinic. جدیدترین دیدگاه در مورد تعمیرات اتومبیل کلینیک هستش. A place where car doctors go over an automobile in an attempt to detect defects. دکترها میرن برای اینکه تشخیص بدن ایرادها رو. Since the clinic does no repair, its employees do not neglect the truth. چون کلینیک تعمیرات انجام نمیده، بنابراین کارمندانش هم واقعیت رو چشم پوشی ازش نمیکنن. دقت بکنین اینجا فقط دیتکت دیفکت رو انجام میدن، ریپیر انجام نمیدن. بنابراین مردم میرن اونجا فقط برای اینکه ماشینشون ایرادش مشخص بشه. So many automobile owners feel that mechanics deceive them, that the clinics, even though they undoubtedly charge high fees, are quite popular. خیلی از صاحبای ماشین فکر میکنن که مکانیکا اونا رو گول میزنن در مورد اینکه کلینیک ها پاپیولار نیستن، با وجود اینکه خیلی پول زیادی هم میگیرن. یعنی در واقع منظورش اینه که کلینیکا پاپیولار هستن، مکانیکا ولی اینجوری برمیگردن میگن که شما نرید سراغشون. The experts do a thorough job for each client. متخصصین یک کار دقیق و پرفکت رو برای هر کلاینت میان انجام میدن. They explore every part of the engine, body and brakes. They do all kinds of tests with expensive machines. با ماشین های گران قیمت همه جور کاری رو انجام میدن. بریک میشه ترمز. Best of all, the comprehensive examination takes only about half an hour. کل این آزمایش دقیق فقط نیم ساعت وقت میگیره. With the clinic's report in your hand, no mechanic will be able to defraud you. با گزارش کلینیک تو دستتون هیچ مکانیکی نمیتونه شما رو سرتون رو کلاه بذاره. By telling you that you need major repairs when only a small repair is necessary. که بهتون بگه آقا شما تعمیرات عمده میخواید در حالی که یه تعمیر کوچیک کارتون رو راه میندازه. دقت بکنید چیزی که شاید در words in use های گذشته هم از من دیدید این هستش که من لیترال یا کلمه به کلمه معنی نمی کنم. گاهن وقتی که دارم صحبت میکنم در واقع حالت ترجمه هستش، ولی ترجمه لفظ به لفظ نیست، ترجمه معنایی هست و شما هم علتش رو بعد از یه مدت میفهمید. چرا؟ دیدید گاهی برای بعضی از کلمات چندین معنی رو براتون بیان میکنم و بعد بعضی وقتا براتون میگم که این کلمات در زبان فارسی ممکنه معادل خوبی نتونم براش پیدا بکنم. دو علت برای این قضیه وجود داره. یک، این که من انگلیسی رو انگلیسی یاد گرفتم و امیدوار هستم که همه شما قادر باشید این کار رو بکنید. گرچه وقتی words این 504 دست شما هستش در واقع معنیش این هستش که خب شما موفق به این قضیه شاید نبودید خیلی زیاد، یا شاید موفق بودید ولی حالا میخواید وکابولاریتون یک قدم ببرید جلوتر. علت این که من بعضی وقتا ریشه لغات رو براتون بیان میکنم همین هستش. مسئله بعدی این هستش که من زمانی که دارم سعی میکنم بعضی لغات رو معنیش رو تو فارسی بگم، چون معادل دقیقی براش وجود نداره مجبور میشم عبارتهایی رو برای تعریف اون بیام براتون بیان بکنم و بعد وقتی که جمله رو براتون معنیش رو میخوام بگم ببینید که حالت ترجمه پیدا میکنه. شما نباید لغت به لغت معنی کنید. کاری که باید بکنید مخصوصا در زمانهایی که باید تحت فشار مطالعه کنید، زمانی که درس دارید میخورید به زبان انگلیسی یا زمانی که برای آزمون دارید این کار رو انجام میدید، متن رو نگاه بکنید ولی در لغت غرق نشید، بلکه سعی کنید مفهوم کلی. انگلیسی یه چیزی حدود 130-140 هزار لغت داره و اگه من بخوام عبارتها و ترکیبات و چیزهای دیگر رو بیام مشتقاتش رو هم اضافه کنم بالای 750,000 در واقع مشتق لغت میشه. در فارسی این تعداد متاسفانه وجود نداره. شاید با تمام مشتقات یه چیزی اونطور که من شنیدم، من این اطلاعاتم دقیق نیستش، نمیخوام در واقع چیزی رو بگم که درست نیست و امیدوارم که دارم درست میگم. شنیدم یه چیزی حوالی 75 تا 80 هزار مشتق ما در فارسی داریم. خب این خیلی کم هستش، بنابراین میبینید که در ترجمه یه مقداری میشه. شما باید کلیت و مفهوم رو همیشه در نظر داشته باشید، چه در آزمون ها چه در
خوندن ها به این ترتیب، بعد از این مدت متوجه میشید که هر لغت یک احساسی به شما میده، مثل لغتایی که تو فارسی صحبت میکنید. بنابراین اون وقت هستش که شما میتونید بگید انگلیسی رو دارید انگلیسی صحبت میکنید.